دوستا و قومای گل سلام. ما سه ویدیو کسته در جواب آقای احمد کاظمی کسته جور کرده بودم. منی یک کامنتاش کسته دیگه از قوم درباره جابر بن حیان پرسان کرده بود. دیگه نالی ما میخواستم یک ویدیو درباره جابر بن حیان جور کنم، لیکن ما در نظر از ما زو که بسیار بسیار یک اهم سوال که ریلیتید در زواسته او است که او زمان که جابر بن حیان کسته قد دور امام جعفر صادق کسته بسیار نزدیک بود. دیگه او زمان کسته علمای از مو کسته چی رنگه بود، امروز کسته علمای از مو کسته چی رنگه است و ما کسته باید یک تاریخی حواله کسته بیدم یا مطلب کسته یک سیری تاریخی مو کسته باید بوری و منیزو کسته توق کنی که او چی حالات بود یا او چی وجوهات بود که او علمایی که قد دور اماما کسته نزدیکتر بود اونا کسته یک فالس دایکاتمی که ما در انگلیزی میگی یا در ما بگم یک شاخه بندی یا یک تقسیم بندی غلط که مثلا در دور ازمو علما ازمو کسته داره که مثلا کسته مگه این علم مذهبیه یا این علم دینیه، این کسته علم سکولر است و گبزی مشنه که اینا کسته ساینس پرست است. دیگه این شاخه بندی یا این مطلب تقسیم بندی غلط کسته چرا در دور علمایی که در قد امامای شیعه کسته نزدیک بودن منیز نکسته نبودن، او علما کسته هم مذهبی کسته علوم را حاصل میکردن، مطلب کسته دینی علوم را حاصل میکردن و هم او علوم را که مو سکولر علوم دینی چیزا که مثل که مثلا ساینس هست مختلف کسته، مثلا شما خبرن کمیستری، بیولوژی، فیزیکس است و علاوه از او میت است، فلکیات است، بس علاوه از او کسته اونا در فلسفه کسته بسیار کسته رجحان شو طرفا بودن. بزمنی سیاسیات هم کسته اونا دست کسته داشتن. او چیز بود که مطلب او زمان علمایش کسته تقسیم بندیر نموکد، لیکن یالی کسته دور ازمو کسته علما مونه ای کسته یک شاو کسته نشده، ای کسته یک سفر است که دورانی ازی کسته منی 100 سال داره و از خود کسته ریزن داره. بزمزو خاطر در نظر از ما کسته بسیار اهم سوال است، نه صرف برای علمای از ما کسته بلکه برای عام مردم هم کسته. چرا اگر عام مردم کسته طرف رجحان نکنه، طرف کسته دیماند نکنه، امون نقصاناتی که امروز مبالغه مثلا کسته یک وجوه که ما همیشه شما سوالم که کدام وجوهات است که آزره باعث شد که او در زوال رفت و او کدام وجوهات است که مو در از منیزی زوال برو به درشته نمیتن. ما درباره این غور و فکر کافی مطلب ویدیو کسته جور کردم و همیشه شما دعوت فکر در زی باره کسته دادم و اینمی سوچی امی غلط تقسیم بندی که یک زمان کسته بعد 13 سنچری ما مطلب عروج مطلب ده ابدمنا 18 سنچری ما کسته شمار کم تاریخ شرکت تست دربارهش میگم. دیگه اونمونا کسته وجود یک کلان وجودی که مطلب آزرش کست خورد و آزره کسته تایپای شد، اونم یک وجوش کسته اینمی غلط تقسیم بندی که از علاقه آزره برو شدت، لیکن او کسته انفلوئنس زو بلی قومای آزره کسته کافی شد و از او قدم اهم کسته. امروز که مدر وز بلی خود بال نمیتنی هم یک کلان وجهش اینمی غلط تقسیم بندی است که منی مذهبی طبقه از مو کسته کافی کسته زیاد رفته، منی غیر مذهبی طبقه ما مسته دیگه ای کسته نه صرف مور 1.5 سال پیش کسته کافی زیاد نقصان داد. نقصان از او کسته امروز هم است. امروز خاطر مو ضرورت داری که توجه علمای خورده طرف ازی کنی و توجه مذهبی طبقه کسته طرف ازی کنی. ما همیشه گفتم که ما خلاف مذهب نیستم، ما خلاف گو عقیده نیستم، ما خلاف گو ملک نیستم، ما خلاف گو طبقه مردم کسته نیستم. ما گبز می این است که اگر امیتر مثلا یک زمان که مثلا علمای شیعه که نزدیک در امام دور بود اونا کسته از خود گروه داشتن، گروه مطلب اونا کسته از خود گروه داشتن که اونا کسته امروز کسته اونا مگه الکیمیستای شیعه کسته دیگه یا کیمیایی دانای شیعه کسته مطلب خو یک صرف مطلب نامش د کیمستری تعلق داره که نه صرف ده حد کیمستری کسته محدود نبوده. دیگه کسته اونا اخوان صفا کسته میگفتن دیگه او شیعه کسته او شیعه کسته امروز کسته وجود از نار کسته شما منی حوزه کسته نمیگن، نه منی حوزه قوم میگن، نه منی حوزه نجف میگن و از خود کسته وجوهات داره. خب دوستایی که مثلا تبالی کیوریس است ما کسته ولکم درباره جابر بن حیان کسته مگم از بعد کسته ما کوشش می تاریخ را بگم، امی وجوهات را کسته ذکر کنم که امی دازرگی که مگه شیعه چیز بود، شیعه چیز جور شد، چیز بودی چیز شدی. اینی سوال را کسته ما ای تاریخی را کسته ما چرا که در نظر ما کسته بسیار
یک اهم سوال است. خب شما خب بدانید که امام جعفر صادق علیه السلام که است در 765 عیسوی که است از دنیا رفته. 765 عیسوی که است. ما در هجری رو گپش نمی‌زنیم، ما در عیسوی که است گپش می‌زنیم. امام صادق علیه السلام که است در زود دوران که است فوت کرده، لیکن گفته میشه که نام جابر که است، نام جابر بن حیان که است 222 سال بعد که است توسط دیگه آدم که است اونا لقایم شه. یعنی بعد از چیز که است اولین ترین ذکری که مطلب منی ریکارد تاریخی که مایه او که است توسط یک شخص است در نام ابن ندیم که است که او که است در 987 یعنی 222 سال بعد از وفات امام جعفر صادق علیه السلام که است ذکر جابر بن حیان را که است مونه دیگه حال دزید قول که است 222 سال که است فاصله است. بازم خاطر یک گلوک مردما که است در شک است که واقعا نگو شخص در نام جابر بن حیان بودن یا که است ایج نبوده. و دوم که است مابین صحابیه امام جعفر صادق علیه السلام که است یگو کس در نام جابر بن حیان که است بیان نشده. بازم خاطر ذکر که از جابر بن حیان میشه او که است از او بعد است و اما در یک گلوک لکایایی که نسبت داده میشه در جابر بن حیان که است یک گلوک از که است تراجیمی است که اونا که است از کارهای یونانیاش در اونام که است بعدا نمادن. مطلب از تمام از که بر ما مقصد از تمام که بر ما شمار که در میزنم اصل ما میخوایم شمار طرف یک نقطه که است ببرم. این اهمیه که مطلب یک شخص در نام جابر بن حیان بوده یا نبوده چرا که شما بود میخوانید مطلب در شکوک و شبهات است و او از خود وجه داره. وجهش از خاطر از بوده که او زمان که بودن حکومت‌ها که مطلب مخالفی شیعه که بودن باز مردمای علمای شیعه که کوشش میکردن که اونا تقیه کنه. اونا که زیادتر که پټکی که کار میکردن علم شم که پټکی که میشتن. لیکن دمزو پټکی که اونا لیکای میکردن تجربات میکردن و که است تعلق خود قدار دو ساینسا که استشتن باز اونا که است در نام سودو نیم که است اونا یا حساب که در نام پین نیم یا قلمی نام که است اونا لکایم کرده. یک از قلمی نام که است اونا جابر بن حیان که است اونا نام در نام جابر بن حیان که است لکایم کرده. باز امروز خاطر مومنگانی که اوور تایم که است کارایی که در نسبت جابر بن حیان شو بسیار کلی امروز مطلب کم کارایش منده تا هنوز مطلب ترجمه‌اش است شما اگر تو کنی کاراش هم است اوریجینال هم که است منده لیکن یک کلان حصه کاراش که است از بین رفته. خب دیگه اینال مطلب ما شمار دارم میگم که او زمان که علمای شیعه بودن اونا که است چی قدر مثلا که است مضبوط بودن با وجود از اینکه مثلا که است بله سرش که است ظلم بودن جبر بودن دیگه اونا که است پټکی کار میکردن لیکن اونا که است تمام علوم را نه صرف که است ترجمه میکرده از دیگه قوما که است مثل که مطلب کارهای یونانی‌ها را میکردن کارهای هندوها را که است ترجمه میکردن و کوشش میکردن یک کلان کنتریبیوشنی که مثلا که علمای دور داشت ای بود که کوشش میکرد که امی بحثای مذهبی یا بحثای فقهی را که است قد بحثای فلسفی که است آردوش که است تطبیق بده. بزمزی خاطر که است این کار مطلب یک از یک لحاظ خطرناک هم بود. شما خبر است این زمان شما در قراری فتوای کفر بلیش ملگید و قراری که است شما کشته شدن. بزمزی خاطر هم که است کوشش میکردن که اینا که است کارای که است پټکی بله منی ازی که است منی شیعه که است از تمام زیاد مضبوط قوم که است از تمام زیاد مضبوط فرقه که است اونا اسماعیلیه بوده. اسماعیلیه که است نه صرف امی دو گروه که مطلب منی از نه که است الکیمیایی شیعه که است از تمام زیاد که است منی ششمامی منی اسماعیلیه که است بخش باشه منی اسماعیلیه که است هی زیاد بودن و اونا نه صرف د منی ساینس که است منی فلکیات و منی میت و منی مذهبی چیزا که است دسترس داشتن منی سیاسیات که است اونا منی فوجی چیزا که است داشتن. مردمش بسیار منظم بودن بسیار که است نه صرف عقیده مضبوط بودن طرف علوم که است چیزا بودن باز نسبت د دیگه مسلمانان که است ذهنای از نه که است بسیار واس بودن اوپن مایندد مردمان که است بودن دیگه او زمان مطلب شما اندازه دین که دور اسماعیلیه بودن شما الحشیشین را شما شنیدین دیگه الاساسین نام زنا که است زمان که بادشاه که است از نه ترس می‌خورد وزیرا از نه ترس می‌خورد فوجی افسرا که است از نه ترس می‌خورد حکومت انتظامی از نه ترس می‌خورد چرا که اگر اونا قد از مخالفت میکرد اونا فهمیده که یار این میکسته برای مردم از خطر هم شده د جنش کس رایی میکردن
سر نماز منی گلی گوجه خنجرکوی مقدم کشته مطلب از بادشاه بگر وزیر بگر مطلب حکومتا کسته از این مردم کسته بسیار بسیار کسته زیاد ترس میخوردن چرا که اونا نه صرف دمنی دیگه علوم ترقی و دمنی فوجی و علام کسته اونا بسیار منظم کسته بودن و ترخوز لیازی چیزا فوجی طاقت نداشتن که یک گروه مردم داشته باشن و چیزا داشته باشن اینی کارار کسته انزیال کسته اونا خوف و د زور خوف و د زور چیزی کسته مردم کسته پروتکت میکردن خب دیگه اینالی ما بازم برای تسلی دوستا کسته در نظر از ما د چیز سوچنم ما تر سوچنم که اگه شخص به نام جابر بن حیان واقعا کسته بوده باز او چی کار کرده که فرمثال در مطابق زندگی نامش که مطلب شما میخوانین دیگه او درسته که جابر بن حیان در توس پیدا شده دمی که مو مشتی بوده دیگه نزدیک مشت کسته بزمزین چی کسته او اصل بابیزی کسته چیز بوده بابیزی کسته دواساز بوده دکتر بوده در زبان از مو کسته خود چی دوایی جور میکده و خود چی کسته دوایی کسته سودا میکده لیکن شیعه بوده بابیش بس شیعه زیخت بوده بس خلاف حکومت امویه بوده بس او کسته میخواسته که عباسیه کسته یعنی مطلب خلافت امامار کسته میخواسته خلافت شیعه میخواسته بس چرا که شما خودتون خبرن که اماما ایسا نمیگرفته من سیاست کسته همزی پیشم کسته ما شما گفتم که اماما کسته سیاست کنارگیری کرده بوده و زمزو خاطر عباسیه که مطلب کسته خودتون شما خبرن اونام کسته همزی قبیله اماما هستن لیکن اونا کسته بچای کاکا امام هستن دیگه اونا کسته د نام اماما کسته د نام شیعه کسته اونا کسته انقلاب من خلاف حکومت بغاویه کسته امویه کسته بخشش باشه بس بابی زی کسته بابی جابر بن حیان بیل کسته ما نام شمار کسته اینجا ما نوٹ کردم اگر ما نام شر کسته پیدا تنستم چرکی شما کسته تمام جایی شاید نام بابی زرد کسته پیدا نمیتن بخشش باشه ما نور سایز ما کسته تید ما اتفا نام بابی زیر کسته برای شما اگر تنستم پیدا میت اگر پیدا تنستم برای شما کسته مگم مری یک منیت کسته بیدن بابی جابر بن حیان کسته د نام حیان الاتار کسته بدن نام بابیش کسته حیان خوامی تر جابر بن حیان دیگه می ترکیم که جابر بچه حیان بس نام بابیش کسته حیان بوده بس او حیان الاتار مگه اتار شما خوش خبرن که دیگه او دوایی فروش بوده دیگه اتر متر کشید مکده امی در طریقه دیستیلیشن که امروز مطلب کیمیستریزو کسته بسیار زیاد یاد میگیره دیگه او کسته نام زو حیان الاتار بوده بزور کسته امویه مکشه خاطر زو مکشه که او مثلا کسته برای عباسیه کسته کارم کده و کوشش میکده که حکومت امویه چپش نه و حکومت عباسیه کسته د دست زو کسته بای بز جابر بن حیان مثلا کسته امو کتابای بابی خور کسته میخوانه امو بزنس بابی خور کسته ټیک اوور نامو تر کسته دوائی سازی مکده و زمو تر مردمار کسته علاج چی مکده بز ایمی چیز کسته بلی زین ازو کسته بسیار سرانداز مشه دیلم زی کسته وقتی ازو بعدو کسته برای مزید تعلیم کسته در کوفه کسته موره لیکن وقتی که مطلب دوباره کیمیستری که سوچنه امی که بابیش اتار بوده بابیش دواساس که بوده مردمان علاج میکرده اون مو چیز که بله ذهن چون همزو خاطر شما یک نظریه که داره نظریه اکسیر داره اور که د انگلیسی مو الکزر که استعمال میکنه مثلا اکسیر رو که چیز سوچ میکرده مطلب از لحاظی ساینسی خیم روز که مو سوچ نخیم روز غلطه لیکن او مطلب طور کم سے کم او طرف یک صحیح ڈائریکشن کس طرف رفته بوده مثلا کس خوب علمو خوی طرف شما سوچ کن که مو کسته بعد از 1200 سال که مطلب از دور از کسته تیر شده یا 12 سال یا 1300 سال کسته این خو مطلب غلطه که مطلب موضوعات کسته بیشنی جج کنه چرا در دوران خو ساینس کافی ترقی کرده دیگه و زمان ساینس مطلب بسیار در ابتدایی شکل خو بوده لیکن او کسته چی سوچ میکرده جابر بن حیان در ذهن چی تر بوده که هر چقدر که میتلز است خب هر چقدر که میتلز است اونا کسته بیسیکلی از دو دنه میتل از دو دنه عنصر کسته جور شده او خو متو عنصر خو نمیگه بازو میگه کسته او کسته از چیز جور شده او کسته از مشترکات سلفر و قد مرکری کسته یعنی دو چیز را کسته ما گفته بازمزو خاطر او تر خیال شم کده که منی زمین کسته سلفر مرکری کسته منی مختلف پروپورشن که قدیدی خو گرد مخوره بازونا کسته مختلف تایپ میتلز کسته جور منه خب باز منی زو کسته میتلز کسته تمام پرفکت شی کسته چیز است طلای نقره اینا کسته مثلی پرفکت میتلز است خب
و در مقابل از او کسته مثلا کسته سور بسته یا ورکمو لید مگه در انگلیسی کسته او کسته مثل امپیور والا کسته میتلز است. خب دیگه همز خاطر کسته ای تصورات شما خود شما خبر هستین دیگه حال شما معتبر قبول نمونی دیگه حال شما خود شما خبر هستین که در مو یالی دور شما پیریادیک تیبل دارین شما هر الیمنت شما تمام شما خبرین و هر الیمنت شما خبرین که در بنیاد اتمیک نمبر شی یا فرم مثال کسته اتمیک ماس داره نه. لیکن کنتریبیوشن ازی کسته چیز بود کنتریبیوشن ازی بود که چرا که مطلب گاز زمان که یونانیا بود نه یونانیا امیر میگفت نه که منی زمین کسته 4 دانه الیمنتس مطلب 4 دانه عنصر نه شما خود شما خبرین که مثلا میگفت خاک است آب است هوا است آتش است می 4 عناصر کسته میگفت تمام این چیزا کسته 4 عناصر کسته جور شده. باز یونانیا کسته دزبریزو کسته اور کوانتیفای کسته نمیکرد مطلب کسته شما خبرن منی ساینس کسته بنیادی ترین چیزی که مطلب ترقی ساینس داد کوانتیفیکیشن همیتر که من شما رو گفتم شما هر الیمنت شما کسته برشه که اتمیک نمبر دارین یا اتمیک ماس دارین مطلب این تصور منی یونانیا نبود دیگه. لیکن جابر بن حیان کسته اینمی چیز را کسته میره باز لیکن او کسته خود کوانتیفای خمونه لیکن مسئله ترسته که او چرکی خود چی کم مذهبی ذهن داشته دیگه خود خبر عالم دین دیگه بازو کسته مطابق چیکار کرده برای زو کسته یک نمبرز داده ده که منی زو کسته اور دینی توجیهات هم کسته برای کسته بیده دیگه نال ما کسته بیل ما نوتس کسته تو کنم تاکه مطلب شما صحیح چیزا کسته بگم دیگه نال او کسته چیز میگفت مطلب میگفت پراپرتی امی اشیاء که شما تو کنین یا کسته اونا یا گرمه بازار چیز که گرم اور کسته گفته دی خو یک نمبر داره خو هر چیز که یخه کو بازور کسته گفته دی 3 نمبر داره بازار چیز که ترن نم داره بازور گفته کسته 5 نمبر داره هر چیز که خشکه او کسته 8 نمبر داره وزنال تو 1 3 5 8 تو این نرم تو که کمباین کنی جمعش کسته چند میشه ابدا میشه بازور گفت هر چیزی که ابدا نمبر داشته باشه او کسته پرفکت والا کسته چیزای میتله باز اونجا خاطر مثلا تیلار گفتی کسته اگر تو جمع کنی کسته ابدا میشه باز این کسته مذهبی توجیهات از این چیز است مذهبی توجیهات است که مطلب شما نمازم که شما میخوانین ابدا رکده باز اونجا خاطر میگفت چرا این میگفتی مثلا کسته می نمبر که میدونم هر چیز که گرمه یک نمبر شی هر چیز که مطلب یخ او 3 نمبر داره هر چیز که تر او 5 نمبر داره هر چیز که خشک او کسته 8 نمبر داره این کسته اون گودی کانستنت ہے این نمبر هر کسته اون گودی کانستنت ہے مطلب گفت پوری کائنات اگر شما تو کنین نمزی کانستنت کسته جور شده خب هر چیز کسته تر خود خو نمبر داره و چر کی تلا ابدا نمبر داره وزو خنز خاطر رو پرفکت بس چر کی سورب که مور یا لید مگی او کسته مثلا 32 نمبر داره خود دو برابر از میشه ابدر کسته دو برابرش کن 32 میشه مگه او کلو یخ بس انزو خاطر کسته ای کسته امپیور مثلا کسته نخالص است باز امروز خاطر کسته تو خیلی این چیزار کسته ما امروز قبول نمونی لیکن امی که مطلب یک رجحان شده نم دایرکشن شده رخ که می طرف شده که مطلب گفت مو امی تمام چیزایی که شما دمنه کائنات میگنی نه شما کوانتیفای کنید مطلب شما یک نمبر که شیر میدین یعنی مطلب یک صحیح رخ بود دیگه حال مطلب 12 13 سال پیش دیگه باز امروز مو است مو امروز ماده مو د زین نتیجه رسیدن مو باید هر چیز نمبر بدی مطلب لیکن مو کسته مطابق چیز بده مطابق نمبری پروتون چی بده شما کسته اتمیک نمبر شما ممکن یا جمع پروتون و نیوترون کسته شما د عنوان اتمیک ماس کسته شما ممکن تو کوم بیسیکلی همو کانسپت هی است لیکن او زمان کلو رف بده اینال کسته مور ریفاین کده اور تایم کسته کلو بنیادی تجربات که ما گفتی خو اینی غلطه یا ایده صحیح است شما پروگرس خبرنده تا مو دزی لیول که مرسده صدها سال کسته لگیده کسته دغول لیکن دایرکشن ازو کسته انچ صحیح بوده ازو بدم کلانترین کنتریبیوشن ازو چیز ده و تصور المیزان است تصور المیزان ازو کسته امروز مو منی کیمستری کسته بنیادی تصور هی هم است دیگه استام کلان کنتریبیوشن ازو میه نه حال شما تو کن که مطلب شما منی کیمستری هر چیز که شما ایکویشن دارین دیگه هر چیز که تو میگی در طرف چپ شو بود باید کسته طرف راست هم شونه نه شما تو خونه یال همو کانسپت مول داره و زمان دیگه او چیز نبوده لیکن بعض هم کسته و هر چیز هم گفت تو باید وزن کنی این طرف هم باید تو وزن کنی این طرف هم باید تو کسته وزن کنی دو اول کسته ایکویشن کسته اونمو
این کس بسیار مدرن کانسپت مطلب کس تا امروز برای پرکتیکال کس تا هنوز رو کس مقابل مالی نه صرف من کیمستری بله ریاضی هم کس من میتونم شما خبر که دو طرفی ایکویشن که شما کس برایش دارین دیگه اونو تصوری المیزان از کس در نظر از ما کس او امو زمانم اپلیکیبل بوده هم زمانم کس بوده چرکی او کس بسیار یک پرکتیکال اسپکت از کس بوده لیکن باز دیگه کانتریبیوشن از او کسته که مثلا کسته تیزابار که نه کسته نال مثلا کسته او جور کرده شما خبر هستین مثال طور پر کسته سلفوریک اسید نایتریک اسید است خو اسیتیک اسید است منیزو کسته نه چیزا است سیتریک اسید یو چیز است که او کسته جور کرده در دور خود وازو کدام ایم کسته او خبر بود که مثلا اگر تو تلاره نه تو مثلا اگر خالی سلفوریک اسید بنداختی تو تلاره دیزالو نمیتونه یا فر مثال اگر تو صرف نایتریک اسید بنداختی دیزالو نمیتونه اگر تو میکسچر اردوش منی میکسچر اردوش کسته میتونه تلار کسته حل کنه دیگه نال مثلا کسته اونو یک طریقه است باز یا منی اینسترومنتس کسته شما خودشون خبرین که او زمان کسته چرکی نام بابیشم نه حیان الاتار که میگه اتارا شما خود خبرن اتار شما چطور کشید میکنه اتار شما زمانی گل کسته اتار شما چطور برو بدن او طریقه دیستیلیشن دیگه اون مو تکنیک دیستیلیشن ازو کسته یک از کلانترین کنتریبیوشن چسته و اینسترومنتی که استعمال شما خبرن منیزو کسته دیگه اونا گاز مان کسته کوزر استعمال میکنه دیگه یک دونه کوزر کسته تو دتایش آتش داغنی خب مطلب بر گل میندختی مثلا کسته تو منیش آو که میندختی بس دتایش که تو آتش داغمنی و آوزو که بخار میشه بزمی یک دسر از کوزه کسته پایف داره بزو کسته مور من یک دونه کوزه دیگه بس د تایزی کوزه کسته توش کار نور کسته منی برف میلی یا منی آو یخ کسته میلی یک د تایش یک دو کوزه یک کوزه تایش آتش یک کوزه د تایش آو یخ بس اردوش قسته قد یک پایف کسته لگیده بس یک کوزه کی گلام جوش مخراوزو کی تبخیر میشه بخار میشه و کی مایه منیزی کوزه کی مایه تایزی کوزه چرک آو یخه بزو کسته چکار میشه پس منی لیکوید مایه اینی کار کسته نه دیستیلیشن دیگه بزمی اینسترومنت های مختلفی که اونا کسته استعمال میکنه امروز هم اونا دیگه امروز زمان بزال کوزای نه کسته نه زمان کسته زیاتر از کاپر کسته جور میشده یا فر مثال کسته از کوزای گیلی کسته جور میشده انواع و اقسام دیگه شما خودتون خبر هستین عالم کسته در دور جدیدم کسته میشه استعمال بزیال شما خودتون بانو زیاتر مو کسته از شیشه جور نه زمان کسته از شیشه جور میکنه از کاپر جور میکنه از گیل کسته جور میکنه اینی کسته مطلب انواع و اقسامی چیزای زو کسته خب اینالی ما یک بنیادی شمور دواره جابر بن حیان گفتم اینال کسته ما اصل تاریخ رکی مقصد ازی ویدیو این بود ما کسته اینال ما دواره زو کسته جور منو خب چیکار شد مطلب یک زمانم تر ما گفتم یک زمان شما اخوان و صفا داشتین اونا مطلب زیاتر طرفی چیزا بودن اونا کسته زیاتر طرفی مصر کسته بودن مردمان کسته زیاتر کسته اسماعیلیه کسته مردمانش بودن بزمو بودن اونا هم کسته متر تقیه مکدن پوتکی بودن پین نیم کسته استفاده مکدن اونا کسته زیاتر منی فلکیات و منی ریاضی منی ساینسیس کسته اونا کسته زیاتر منی فلسفه کسته منی زی چیزا کسته زیاتر بودن علاوه زی کسته اونا کسته منی الهیات یا فرمثال منی علم فقه هم کسته بودن لیکن باز علاوه زو کسته میتر ما گفتم که الکیمیای شیعه کسته منیز نبودن خب تا کی کسته اینا بودن اینا کسته از 8 سنچری کسته همی که متا ما شمار درو میگم از 8 کسته تا 13 کسته اینمی دور کسته اینا دوری طلایی از نرم میگه میگه عصر طلایی این دوری طلایی علمای شیعه بودن از خاطر ازی که علمای شیعه کسته یک شاخه بندی نقلی یک شاخه بندی دروغینی که مثلا کسته ای علم دینیه یعنی علم دنیاییه یا ای کسته مردم دین پرسته یا اینا کسته ساینس پرسته یعنی دو شاخه بندی نقلی کسته اینا کسته نمکدن تمامیز نار کسته اونا میگرفتن کسته تمامیش یک جایی بودن اونا عالم دین هم بودن دیگه وقت عالم دین هم بودن ساینسدان هم بودن فلسفر هم بودن شاعر هم کسته بودن دوایی هم کسته جور میکردن د مردمان علاج هم میکردن دوایی هم میدادن پیش نماز هم کسته بودن بس دیگه کارهای سیاسی هم میکردن کارهای اقتصادی هم میکردن فوجی کارها هم میکردن تمام کارها کسته دیگه اونا کسته
اونم گفته یار ما کسته صرف عالم دینم کسته بس ما کسته صرف کار از ما کسته میسته که ما خالی روایات و حدیثار کسته انترپریت کنم یا ما خالی نماز بدم یا ما مردمار خالی تدفین و فاتحه و اینمی که عرس نکاح بدم یعنی کارار کسته کنم. ای دوری عصر طلایی از ناکسته بودن از 8 تا 13 سنچری تا او زمانه چیکار میشه تا که مغولا مایه وقتی که مغولا مایه خودشون خبرن که پالیسی مغولایی بوده که هر چیز که برای حکومت از نه خطره میشده اونا کسته از بین میبردن. باز منی شیعه کسته 12 امامیه کسته خب بودن 12 امام کسته زیاد اکتیو نبودن از خاطر از اون نبودن چرا که اماما از مو کسته منی سیاست زیاد حصه نمی گرفتن. خب امی امامای 12 امامی کسته امامای از مو کسته از منی سیاست کنارگیری کردن زیادتر کسته منی سیاست حصه نمی گرفتن. باز امزو خاطر علمای 12 امامی کسته زیادتر کسته خب بدن زیادتر قصد تلاش نمیکردن لیکن امامای اسماعیلی چیز علمای اسماعیلی کسته اونا بسیار اکتیو بودن اونا کسته بسیار اکتیو بودن بسیار کسته مضبوط بودن همونطور که ما از پیش گفتم اونا کاراش کسته زیادتر تقیه میکردن خب بودن مردم کسته اونا نمیشناختن اونا کسته زیادتر نامای وصلی خور کسته استعمال نمیکردن لیکن اونا کسته منی کارای علمی هم کسته زیادتر بودن باز اونا منی کارای سیاسی و منی کارای فوجی هم کسته زیاد بودن باز امزو خاطر حکومت ها نه ترس میخوردن حکمرانا کسته جان چی محفوظ نبودن تو یگو دن قاضی یگو دن وزیر یگو دن چیزه کسته گرگو کار میکرد که مطلب اونا محسوس میکرد که یعنی برای مردم از مو خطره میشه دیگه اونا گاد جان چه گو آدم ریم کت که کسته از بین ببره باز امزو خاطر مردم ترس میخورد زیادتر کسته قزنانم کرد باز اوناش مو خود چبر یک قلعه که اونا بسیار مضبوط داشت در نام قلعه الموت کسته باز اینا کسته در شمال ایران کسته اینا بسیار مضبوط چیز داشتن قلعه بندی ها داشتن و مردماش کسته بسیار منظم باز امزو خاطر مغولا که ما مغولا کسته اینا خطر محسوس منه و اینا کسته از بین مبره قلعه از اینا کسته از بین مبره و آبادیش کسته منتقل نه و علمایش کسته مکشه ای کسته مغولا اینمزیلی است کسته اونا بسیار کلان ضربه میزنه مطلب پایگاه های مضبوطی علمی اقتصادی فوجی سیاسی که داشتن اونا کسته از بین مور در دور مغولا کسته دیگه امزو خاطر وقتی که اینا از بین موره بس ثبات کسته مردماش کسته تیت میشن مردماش کسته از بعد که تیت میشن بس دوباره کسته تشیع یک دفعه دیگه هم کسته سر طاقت مایه او کسته کی مایه او در دور صفویه مایه لیکن صفویه قد اسماعیلیه فرق شی بوده شیعی شیعی صفوی که است قد شیعی اسماعیلی منیش فرق نیست که شیعی صفوی که است اونا صرف میخواسته که حکومت خور مضبوط کنه و حکمرانی خور کسته پیلاو کنه و برای ایزو کسته اونا کدام چیزر کسته اونا زرد داشتن اونا کسته یک مذهبی نریتیو زده یک مذهبی بیانه کسته زرد داشتن پس امزو خاطر اونا علمای شیعه که رئیونه اونا کسته کوشش نه که خالی مردمان را شیعه جور کنه یا مردمان را کسته بنیادای حکومت چیر کسته د بنیادی تشیع کسته بیلنه بس امزو خاطر اونا کسته صرف فوکس کسته د بلی چیز منه بلی روایات و بلی حدیث و بلی حساب کنو فقهی چیزا کسته صرف برای مذهبی بلی روحانی اسپیکٹ کسته بلی یعنی حساب کنو که مذهب را سیاسی استعمال چی کسته زیادتر بلی ازنا کسته فوکس بده و اونا کسته می سیکولر اسپیکٹ دینی که بوده اونا کسته اونا دیسکریج میکرد اونا کسته گفته چیزا نکنه البته کم منی فلسفه اونا یعنی مثلا در دور ملا صدرار کسته اونا کم انکریج مونه لیکن باقی اسپیکٹ چیزر کسته اونا مثلا مثل فلکیات باشه یا مثال کیمستری باشه بیولوژی باشه فیزیکس باشه میت باشه یعنی چیزا کسته اونا سرکوب منه سرکوب گرم نمونه بالکل نظر انداز منه و یک کسته رجحانی علمای شیعه کسته بدلی میشه چرک سرپرستی حکومت بده فوکس از نبوده که تو صرف مذهب خود پیلاو کو بس علما کسته صرف فوکس بلیمزی روزه خانی و بلیمزی کسته نماز و فاتحه و می چیز که امروز مومن کردن این کسته در دوران صفوی نه صرف جور شد ساختاری جور شد ساختار یعنی مطلب منی استرکچرش کسته جور شد منی چیزا کسته بس امزو خاطر کسته ای تقسیم بندی کی در دور صفویه شد بس زوادم بدقسمتی که حکومتای دیگه ترکام که ما چمو خود چمو مثلا قاجاریه که ما قاجاریام کسته اینمی چیز میشه علمای شیعه استه کسته یکرته علومی که مثلا مو سیکولر میگه دنیایی بوده اونا کسته بالکل ازوف کسته فل بیگانه میشن صرف ده حدی روایات و چیزا کسته چرخ حکومتی سرپرستا که بوده حکومتا اینمی چیزا ترجیح میداده بس امزو خاطر
اینی چیزا کسته برای زو موشه دیگه عالی مستن کسته در زو حد را علما از مو کسته از دینی علوم کسته یا فرمسال سکولر علوم او قدر کسته دور میشه که وقتی مغرب مایدان دروازی از نینال فرمسال شما خودشون خبرین وقتی که روسا مایا وقتی که دچا مایا پرتغالیا مایا برطانویا المانیا یا فرانسویا که مثلا دسیز زمینا که اینا مایا بزینا کسته کرتم گه خو علومی که اینا مایره علوم سکولر که اینا مایره اینا کسته کفریه شما خودشون خبرین در خلاف از او کسته استاده میشه و وقتی که چرکی حکومتای بار کست از روسا شکست مخوره شما خود چه خبرن شمال ایران کست کلانیسی شکست سپیشی گرفته میشه مشرق یک کلانیسی سپیشی شکست موره دیگه مغرب شکست یک کلانیسی شکست سپیشی کنده میشه جنوب شکست یک گلوگیسی شکست سپیشی موره اینی شما زر چهار طرف شما توقن هر کدوم شما در روسا شمال مدن گرفتن برتانیا کست از جنوب ماده پرتغالیا کست دیگه از مغرب شکست جدا کرد از مشرق شکست جدا منن دیگه نه که ماین اینار کست جدا منن حکومتای از نکست مقابله نمیکنه و حکومتای از نکست ریالایز منه که یار مو کست بریزی که مو قد مغربی تا خدام مقابله کنی مو زرد در طرف ساینس بوری یالی که حکومت میخواد واپس بوره طرف ساینس بوره این دفعه کست علما در خلاف از نکست استاده میشه مگر نه اینا کست کفریه اینا کست مردمان از دین کست جدا منه بزمو مطلب نتیجه امزو میشه که شما خبرن که انقلاب میشه دیگه نه انقلاب کست یک کلان ریزینج و منیزی کست رولی آزره کست اینجا چطور شدن شما خودشون خبرن که علمای آزرم کست چرا که تحت تاثیر امزی کست بودن دیگه شما خودشون خبرن در دور عبدالرحمن آزرگو کست ریالایز نکردن که یار این طرف از مو که برطانیه که مادن در هندوستان کسته اینا که قد خود سکولر علما وردن اینا کست اگر مو قد زنا یاد نگری یا قزنا همکاری نکنی یا قد روسا همکاری نکنی یاد نگری ولا همکاری مطلب از مست که بورتو یاد بگر چیزایش بگر دیگه او چیزار کست مو نکدی امزو خاطر کست مو تایپای افغانا کست رفتی چرک افغانا قد ام روسا کار کرد شما خبرن عبدالرحمن خود روس بود دیگه و از اون کست ایمات قد برطانیه هم کار کرد شما خبرن سیم قد برطانیه هم کاریش کست و شما از وقت بچه‌ش هم خبرن که امان الله هم شما خبرن که مطلب چطور مغربی چیزا بود دیگه امزو خاطر افغانا کست قد مغرب کار کرد بس از کست فایدهش بال کرد مو کست مردم نبودی مو مردم کست از مغرب خود خروج داشت حتی که در دوری روسا هم که آمده شما خودشون خبرن وقتی که روسا آمده اینجا خونه خو مطلب دغم یو غوازرخ نبود اونا صرف میگفت شما کست قد حکومت از مو ساعت بدین دیگه مونجم کست علمای دینی از مو سرش خلاص نبود از بس که مغزایش بند شد از بس که شاخ بندی نقلی ما بین علوم دینی ما بین مذهبی علوم قصد شدت که اونا گفتن نه اینا کست کافره بازم خاطر اونا که می‌خواستن جی اسکول واس کنه شما خبرن دیگه چیزار شما کلوشنده دیگه اونا گفت نه شما گرده مکتب مورین شما کست بچه‌شم کافر میشه دیگه اونا کست نهشت که اونا منی زارستان کست اونا چیکار کنه که اسکول جوړ کنه یا مکتب جوړ کنه یا بچه‌ش بورن بخوانن اگر نه اگر اونا کست مغزایش خلاص بود مو جابر بن حیان ولا گروپ مو بود امی الکیمیای شیعه گاز مان بود اگر حسین جماعت در نظرش اونا چیکار میکرد اونا خبر بود که نامه کیمستری چی قصد رخی کده من فیزیکس چی من کیمستری نه بیولوژی چی قصد من انجینیرینگ چی قصد اونا بچه خرایم که شما بورن انجینیرینگ یاد بگیرین دوایی مدیسن یاد بگیرین اونا کستم بچه خرایم که بورن شما ساینسدان کسته جورشین بورن کسته وکیل جورشین بورن کسته شما کسته اقتصاددان جورشین خویال در نظر شما گر علماء از مو سرش خلاص مهود زمان کسته دروازه خواست میکرد بچه سکول رایی میکرد یا بچه خورده حسابی هزارا اینا کسته در روس رایی میکرد که اونا کسته امروز شما در حسابی هزارا دنه دکتر و انجینیر و اقتصاددان و هر چیز داشتن مستقبلی قسمت حاضر بالکل مختلف بود بالکل کسته مختلف بود عالی ما دیگه نال شما تو کن تشنه 40 سال است مطلب کسته حوزه قوم کسته تایم داشتن فهمیدن که زوات خو یار مو غلط کردی یعنی قرار مو غلط دماده اینال وقت است که ما پس طرف علوم ساینسی بر لیکن این 40 ساله اینا کسته 40 سال که موقع داشتن اینا کسته منی قوم کسته یگو واپس چیزا نوردن واپس کسته مو که د دور اماما بدن نزدیک د اماما علماء که نزدیک د اماما بدن نه د ساینسز بده دیگه واپس کسته می چیزار نوردن منی حوزه قوم کسته اگر امی 40 سال که نام موقع داشتن امی که مثلا تو یک عالم دین بودی قد از او کسته تو یک جایی کسته
طور لازمی قرار میداد. خب دوست داری که مثلا دینی میخوانی تو خودت باید تو مدیسن هم بخوانی، تو خودت باید انجینیرینگ هم بخوانی. مثلا یک عالم دینی که برو بدرم کت اونا کسته دو طرف کسته چیزام بود دیگه. در نظر شما مردم هم گفت یار مو کسته دمانی کویته است تمام بهترین دکتر کسته که گفت خو علامه فلانی کسته بهترین دکتری که شما مثلا منی کویته هاشنا. یا فر مثال کسته شما میخواین یکو اقتصادی مشوره بخوان فلانی علامه کسته انتر خوب اقتصاددان است، شما خوب فاینانشل ولا خوب انتر اکسپرت است. یا مثلا کسته مو اینی مسئله داره چیکار کنه دیگه. تو که اگر مو تر میداشتی نه صرف فیسی مذهبی طبقه مو فکرای مذهبی طبقه برو بدم شد یقین کو مردم از مو چرک اکثرش مذهبی مو کس زید در بدری کس برو بدم 40 سال اونا اونجا داشتن حوزه قوم داشتن کار نکردن. اما خاطر مو بچای که اونجا که رینی دنا برای دین کس اونا که واپس ماین اونا قدم زو ذهنای بند کس ماین اونا یک شاخه بندی غلط کسته یا تقسیم بندی نقلی کسته که مگه علوم دینیه اینا ساینس هر کسی خواندی ساینس پرست میشه، هر کسی که علومی مذهبی که شما باید بگیرین که شما خانواده شما باشین که شما شکاری تنهایی میشین، شکاری دیپریشن میشین، شما کس ممرین، شما زندگی خو لذت نمیبرین که و غیره و غیره. شما خبرن که تمام از این چیزا که بنیادی صحیح که نداره دیگه، بس صرف ده حدی که بزودوه در عملی میدان شما نتیجهش که بالکل مختلف است. و همینطور که حوزه نجف که پیشنه 20 22 سال 23 سال موقع داشتن او طرف هم که در اوگو تبدیلی نمایه. یعنی از یک لیاز که بدقسمتی مغزا که فاصل جور شده، مثلا که مغزا که انتر بند منده دیگه می چیز که واپس نمایه. پس دزی غول که مو منگنه در حوزه نجف و حوزه خوم در خود بدلی نمونه. پس مردم از مو لیکن ذرت درک تبدیلیش نه، چرا که مردم از مو مظلومه. حال خو قوم اگر مطلب حوزهش کس بدلی نمیشه، چرا که اونا خو یک بلوک یونیورسیتی دیگه هم دارن، نه خو ملک دارن، خو یک بلوک یونیورسیتی دیگه هم دارن، خو شاید ذرت هم نداشته باشه. اگر مطلب نجف بدلی نمونه خود مقابل یک بلوک یونیورسیتی دیگه هم دارن. بد قسمتی مردم از موی که در تای پای میشه، مردم از مو چرا که کلانی سیش مذهبیه. اونا کسته که وقتی علما مگه یار که اگر تو طرف ساینس رفتی تو ساینس پرست میشی، این صرف اینمی گبی که مگه یار تو ساینس پرست میشی. یا اگر تو غمی قوم خودی تو نسل پرست هستی، پس مردم مگه یار ما خدا پرستم، ما نعوذ بالله کسته ما نمیخوایم مشرک شون، ما نمیخوایم نسل پرست شون، یا نمیخوایم ساینس پرست شون. من خاطر مگه ما دغم قوم خوریم، ما قوم طلاق دادم 3 طلاق، ما کسته دغم ساینس نه ما ساینس 3 طلاق میدم، ما کسته مور مزدورین خروری کسته کارنم بس ما کسته مایم کسته نماز میخوان، روزه میخوان، ماتم خمونم، بس د بلایم قوم د بلایم کسته مردم د بلایم کار کار شد سباق دولتایم چی کار میشه، قد خودم چی کار میشه، اختیار زن بچیخ دروم ندارم د بلایم مطلب ما او دنیایم خو جور است دیگه. مزو خاطر وقتی که مو میگرنی دیگه حوزه نمونه، بس ذره دی علمای عصر است. علمای عصر باید ذره د محسوس کنه، باید از چیز رو بفهمه که یار سیچویشنی او قوم که شما داشت تعلق دارین سیچویشن از او نرمال نیه، سیچویشن از او کسته بسیار حساسه، بس این قوم ده خطره. برای امزو کسته تو باید احساس ذمه داری خونا باید کنه و اونا کسته باید بگیار او ای سنتی که مو در اومونی ای کسته سنتی امامای مو نیه. مثلا اگر شما واقعا ارتز خیالن که مثلا جابر بن حیان شاگرد امام جعفر صادق بوده، پس اگر او کسته کیمیست است، او در یک وقت فیزیسیست است، او در یک وقت دوایی ساز است، چیزا است، فلکیات دان است، ریاضی دان است، پس خوب مطلب شسته که امام جعفر صادق این شاخه بندی نکرده دیگه. اگر شما مذهب از امام جعفر صادق دارین، پس شما کسته باید که اردو علوم را کسته بگیرین و این شاخه بندی تقسیم تبلیغ نکنه من مردم. اگر شما منین مطلب شسته که تو خیال که تو از امام جعفر صادق کده اقل است زیادتره، یا مطلب تو خیال که نعوذ بالله امام جعفر صادق غلط بوده، پس تو صحیح او دین صحیح نفهمیده، شما در دین صحیح مفهمین. بس ما خو دغه مزید چیزانیم چر که ما خو دماغ کمپارتمنتالایز نه، ما مستن میگه اگر ما که ساینس خواندم ما مخلصانه طرفم زیمورم، ما دغه مزینیم که مطلب خلاف عقیده ما موشه یا نموشه، عقیده ما غلط ثابت نه که موشه که نه، ما دغه مزونیم چرا که مو میگه نه اینی چیز که است واقعا اینی یک طریقه علمی است، بس ما که است این صرف علمی هیچ سوچ من، لیکن مذهبی طبقه از مو این کار نمیتونه از واسه نه برو بدنش او هرت میشه وقتی که تو میگی یاره
یعنی سوچی که تو این مگی تو این عقیده که داشتی یعنی سوچی که داشتی متقد ساینس تکراونه ساینس کسی درو رد نه بزنگ ما بز بریزی کی رد نه بز ما ساینس رد نه ما عقیده کسی میگم دیگه این یک شاخه بندی نقلی که اینجا که درو میشه این کسته و خاص طور پر علما که را گابی امزیالا گابا میزنه که نسل پرست و ساینس پرست اینی لیبلام که برای مردم میزنه اینا کست مزید قوم خور کست تو دیسرویس منی مطلب قوم ازرار کست تو درو تایپای منی قدم زیگه با اما تر که ما گفتم یک عملی شدت مطلب کست ابدا 18 سنچری نه مثلا کست او خود پیک خورفته او خود پیش مطلب شروع شد دوران یک عملی که دوران صفویه شروع شد الخ شما بگن مغولا کست شش امامیار کست یا اسماعیلیار مطلب هرت کرد 12 امامیه خب بود دیگه ثابت بود لیکن چیکار نه که صفویه که مایا دیگه یک پالیسی که اختیار نه یک طریقه کار که اختیار نه نتیجه زور کست شما کست چند ست سال بعد کست میگنه این روزم که علما از موی قرار منه یک کست اولادای از مور کست در آینده چند ست سال کست نمیتونه توان شکست بیرسه پس امیر ما کست علمای دین را کست مذهبی طبقه خورا و مردم عامی خور کست ما دعوت فکر میدم در نظر شما اگر ما غلط سوچ منم یا در نظر شما گو نقطه از ما گوره کلکور کده پیش کدم یا فر مثال شما بهتر ایده دارین یا سوال دارین تنقید دارین سجشن دارین ما خوشحال میشم که شما کست بشنوم خیال قبل روزشم تون روزشم خوش شاوشم تون شاوشم خوش یک جان تشکر